عوارض کلی واکسیناسیون چیست؟ بیشتر عوارض جانبی ناشی از تزریق واکسن خفیف هستند. برخی افراد به هیچ وجه عوارض جانبی را تجربه نخواهند کرد. عوارض جانبی احتمالی که به ندرت دیده می شود عبارتند از تشنج، خستگی، ضعف عضلانی، اختلالات خواب، از دست دادن حافظه، درجه پایین یا تب بالا، درد، قرمزی یا تورم در محل تزریق، کاهش شنوایی و یا از دست دادن آن و فلج کامل عضلات در ناحیه خاصی از بدن. برخی از عوامل خطر ابتلا به عوارض جانبی واکسیناسیون را افزایش می‌دهند. این عوامل خطرزا شامل موارد زیر است: بیمار بودن در هنگام دریافت واکسن، داشتن سیستم ایمنی ضعیف یا سرکوب شده، داشتن سابقه خانوادگی یا شخصی در مورد حساسیت به واکسن. عوارض جانبی جدی یا خطرناک از طریق واکسن‌ها نادر است. در واقع بیشتر افراد در صورت عدم واکسینه شدن در معرض خطر ابتلا به بیماری قرار می‌گیرند. چرا واکسن کرونا ویروس منجر به بروز عوارض می‌شود؟ تزریق واکسن به بدن باعث ایجاد سد محافظتی و پیشگیری کننده در برابر برخی ویروس‌ها، میکروب یا عفونت می‌شود. در حالی که تزریق واکسن‌ها شانس ریشه‌کن کردن عفونت‌ها را از بین می‌برند، اما به طور طبیعی بدن به آنها واکنش نشان می‌دهد و منجر به بروز برخی عوارض جانبی می‌شود. در حالی که واکسن‌ها معمولاً با ناراحتی خفیف و ایجاد عوارض جانبی همراه هستند، بعضی از واکسن‌ها می‌توانند دردناکتر از بقیه باشند و عوارض جانبی شدیدتری نسبت به بقیه دارند. از این رو ساخت هر نوع واکسنی زمان می‌برد و باید در فازهای مختلفی آزمایش شوند و مورد ارزیابی قرار بگیرند. در حال حاضر واکسن‌های برتر کووید با ایجاد عوارض جانبی کوتاه مدت که به طور موقت بر فرد تاثیر می‌گذارد مرتبط هستند. در حالی که بررسی این عوارض نیاز به تحقیقات بیشتری دارد، اما عوارض جانبی خفیف می‌تواند مردم را برای آنچه که ممکن است انتظار دارند آماده کند. از آنجا که واکسن‌ها دقیقاً مثل هم نیستند و هر واکسنی می‌تواند عوارض خاص خودش را داشته باشد، کسب آگاهی از نتایج و جوانب مثبت و منفی آنها نیز می‌تواند مؤثر باشد. تشکر از اینکه با ما بودید. برای حمایت از ما لطفاً کانال ما را سابسکرایب و لایک نمایید.